تاجیکستان سرزمینی دلربای وحدت است. آسمانش فیض افشان از صفای وحدت است. هر گل و هر سبزه و هر جویکی آبی روان، رهکشا و رهسپار و رهنمای وحدت است. آبی صافی چشمه های شهد ریزش جو به جو، هم سرود و هم درود و هم صدای وحدت است. این کهن مرزی عزیزان زادگاهی بخت ماست. بخت نور افشان ما اندر جلای وحدت است. صلح چون پیراهنی زیباست بر اندام خلق، شأن ما پیروزی ما در نمای وحدت است. صوتی عشق آید به گوش از تار تار شرشره، آبشار میهنی ما آبشار وحدت است. چون کبوتر صلح تاجیکان پرافشان در سماست، بر همه دنیا پیامی ما صدای وحدت است. آنچه فردا پرچم ما را به کیهان میبرد، دستی عزم خلق ما دستی رسای وحدت است. بیگزند و جاویدانی باد آن خلقی که او سوی فردایش روانه پا به پای وحدت است. تاجیکستان مرکزی صلح و امانی جهان، پیشوای ملتی ما پیشوای وحدت است.